سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت های واقعی کانال. اگر به سرگذشت های واقعی علاقه‌مندین، خواهشمندم کانال رو سابسکرایب کنید و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت های کانال واقعی هستن و فقط اسامی عزیزان برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. اون روزا تو راه برگشت از مدرسه چند تا از بچه‌های قلدر کلاس سر راهمو گرفتن و تا میخوردم کتکم زدن. به جرم چی؟ به جرم اینکه بچه درس خونه کلاس و نور چشم معلممون بودم. به جرم اینکه هیچ وقت بلد نبودم از خودم دفاع کنم و سر به راه میرفتم مدرسه و برمیگشتم. برا همینم همه اینو فهمیده بودن که نمیتونم از حقم دفاع کنم و همه به هم زور میگفتن. منم برای اینکه موضوع پیچیده تر از این که هست نشه و مجبور نباشم با ترسم غلبه کنم، هیچ وقت اعتراضی به مدیرمون نمی کردم. با اینکه غرورم هم مثل جسمم زیر لگد هاشون لگد مال می شد، ولی تحمل می کردم. اون روزم مثل همیشه بعد از اینکه یه دل سیر کتک خوردم و چند تا فحش پدر و مادر دار شنیدم، از جام بلند شدم و خودم رو تکوندم. بعدم به سمت خونه به راه افتادم. اما تمام مسیر فکر میکردم که آخه تا کی باید این وضع رو ادامه بدم؟ تا کی میخوام به جرم گناه نکرده کتک بخورم؟ اون شب اصلا خواب به چشمم نیومد و تا دمدمای صبح تو رخت خوابم با خودم کلنجار رفتم و فکر کردم دیگه دلم نمیخواد تو سریخور و بدبخت باقی بمونم که دیگران ازم سوء استفاده کنن. دیگه خسته شده بودم. از بس همه تو سرم میزدن. فردای اون روز رفتم مدرسه. تصمیمم رو گرفته بودم. هر کدوم از اون 4 نفری رو که روز قبل جلومو گرفته بودن و کتکم زده بودن رفتم و تنهایی گیرشون آوردم و یه دل سیر کتکشون زدم. دست آخرم به همشون گفتم که اونا هر کدوم به تنهایی هیچی نیستن. هر وقت اگر هر کدوم به تنهایی تونستن از پسم بر بیان، اون وقت بیان سراغم، وگرنه 4 نفر به 1 نفر نامردی محضه. بهشون گفتم اگه دوباره بخوان با هم هماهنگ کنن و دوباره 4 تایی سرم بریزن، بازم دوباره هر کدوم رو تک تک گیرشون میارم و همین بلایی رو که امروز سرشون آوردم دوباره به سرشون میارم، چون محاله بتونن تنهایی از پسم بر بیان. اون روز گذشت و از اون به بعد هیچ وقت جرئت نکردن که دور و برم پیداشون بشه. تا یه مدت حتی تو مسیرم که منو میدیدن راهشونو کج میکردن و از یه طرف دیگه میرفتن. از همه مهمترین بود که از اون روز به بعد دیگه از دست خودم راضی بودم. حال روحیم خیلی خوب شده بود. درسته 3 سال بعد از اون محل و از اون مدرسه برای همیشه رفتیم، اما به طرز عجیبی دلم برای اون بچه ها تنگ می شد. من بهشون یه جورایی مدیون بودم، چون اونا با کتک زدن اون روزم باعث شده بودن که به خودم بیام و خودم و اعتماد به نفسم رو کشف کنم. مسیر زندگیمو عوض کرده بودم. اون روزا یه پسر 15-16 ساله بودم و به غیر از خودم 2 تا خواهر کوچیکتر از خودم داشتم. توی خانواده معمولی و متوسط زندگی می‌کردیم و به شدت احساس خوشبختی می‌کردم. پدر و مادری داشتم که برای برآورده شدن خواسته هامون از دل و جون مایه می‌ذاشتن و همین مثلا باعث شده بود که برای تلافی خوبیاشون تنها کاری که از دستم برمیاد رو انجام میدادم. شب و روز درس میخوندم. دلم میخواست یه روز برای خودم کسی بشم و باعث افتخار خانوادم بشم. دلم میخواست به جایی برسم که خستگی پدرم در بره و لبای مادرم هر روز از موفقیتم به خنده باز بشه. بعد از تموم کردن دبیرستانم شروع کردم به درس خوندن و تست زدن. پدرم اونقدر نداشت که بتونه برام هزینه کنه که برم کلاس کنکور. حتی نمیتونست برام کتاب تست بخره. منم هر روز میرفتم دم خونه یکی از رفیقام که تو دبیرستان با خودم درس میخوند و
کتابای تستاشو ازش میگرفتم. اسمش سعید بود. برعکس من که عاشق درس خوندن بودم و انگیزه خیلی زیادی داشتم برای ادامه تحصیلم، اما اوضاع مالی خوبی نداشتیم، ولی برای اون شرایط مهیا بود. سعید کلا میگفت که حالم از درس خوندن به هم میخوره. عشق زندگی تو خارج از کشور رو داشت، ولی پدرش از اونایی بود که مجبورش میکرد و به زور میفرستادش کلاسای مختلف کنکور و کلی براش هزینه میکرد تا شاید یه ساعتی بشینه سر درس و کتاب و تهش بالاخره یه دانشگاه آزادی چیزی قبول بشه. اما چه فایده؟ سعید کلا آدم این حرفا نبود. رایحه رفتن به خارج از کشور تو سرش بود. برا همینم خودش از دل و جون کتابای تستشو بهم میداد و میگفت برو پسر، حسابی تست بزن و جواباشو بنویس که وقتی به پدرم نشون دادم بهش بگم خودم تمام تستاشو زدم. لیاقت و امکانات کاملی رو که پدرش در اختیارش گذاشته بود رو نداشت. قدر داشته هاشو اصلا نمیدونست. تو همون رفت آمده به خونه سعید بود که چشمم به خواهرش منیر افتاد. ولی خب منیر اون روزا یه دختر دبیرستانی کم سن و سال بود. چند باری خیلی اتفاقی برای چند لحظه کوتاه با هم روبرو شدیم. از اون دخترای ریزه میزه و سفید رو بود. از کتابی که همیشه زیر بغلش بود و از اون عینک ته استکانیش مشخص بود بچه درس خونه. از طرفی هم از سعید شنیده بودم که خواهرش نور چشمی خانواده است، چون همه جوره موجه و خوش اخلاقه و مورد تایید همه اقوامه. نمیدونم از کی و از کجا دلم پیشش جا موند، با اینکه چند باری اونم در حد چند دقیقه بیشتر ندیده بودمش، ولی عشقش به هر جوری رفته بود تو مخم. هر چقدرم سعی میکردم که کمتر بهش فکر کنم فایده ای نداشت. یه جورایی سعیدم از این موضوع بو برده بود، چون یکی دوباری به هم تیکه انداخت که این رفت و آمدان به خاطر کتاب تست بهونه است و چیز دیگه ایه. اون میگفت چیز دیگه ایه که به خاطرش هر روز میای دم خونمون. البته هر کسی هم جز سعید بود متوجه میشد، چون هر وقت میرفتم و یه کتاب میگرفتم ازش، وقتی برمیگشتم خونه شب و روز مینشستم سر کتاب و پشت سر هم تست میزدم تا زودتر کتاب تموم بشه. بعدم با یه ذوق و شوق کتونیای کهنم و مینداختم جلوی پامو پوشیده نپوشیده تا دم در خونهشون فقط به عشق دیدن چند دقیقه صورت ماه منیره میدویدم و نفس نفس میزدم. یه مدت که گذشت یه جورایی متوجه شدم که انگاری منیرم دلش بهامو میده، چون هر بار به یه بهونه‌ای جلوم سبز میشد. یه مدت که از این جریان گذشت، یه روز که سعید خونه نبود و سپرده بود که برم دم درشون از منیره کتاب تست بگیرم، وقتی که رفتم و کتاب رو ازش گرفتم و برگشتم خونه، لای کتابو که باز کردم دیدم یه شاخه گل رز به همراه یه نامه لای کتاب بود. نامه رو که باز کردم نوشته بود نمیدونم چرا انقدر درس میخونی و تلاش میکنی. اگر تو هم مثل سعید آرزوی رفتن به خارج از کشور رو داری، شاخ گل رو از لای کتاب بردار و دوباره کتاب رو بفرست برام. ولی اگر خیال رفتن نداری، اون شاخ گل رو از وسط کتاب بردار. با خوندن نامه نمیدونم بگم چه حسی داشتم. فقط بارها و بارها نامه رو خوندم. هر بار عمیق‌تر عاشق منیر می شدم. بعدم گل رو از لای کتاب برداشتم. چند روز بعد وقتی رفتم دم خونشون کتاب رو پس بدم، منیره در رو باز کرد. کتاب رو دادم. یه لبخندی به هم زد. از شدت خجالت گونه‌های سفید و خوشگلش سرخ شده بود. تو دلم کلی قربون صدقش رفتم. به خودم قول دادم که یه روزی اون دختر رو خوشبخت کنم و خودمم به بزرگترین آرزوی قلبم که رسیدن به منیره بود برسم. اون سال کنکور با یه رتبه خیلی خوب تو رشته پزشکی قبول شدم. سعید که نتونست موفق بشه بالاخره پدرش رو طوری راضی کرد که از ایران بره. دیگه بعد از رفتن سعید هیچ بهونه‌ای برای رفتن به خونه صمیمی‌ترین دوستم نداشتم. برای همین
روز به روز دلم برای منیر تنگ‌تر میشد. یه موقع زنگ میزدم خونهشون که اگر شانس با هم یار باشه و منیر جواب گوشی رو بده یکم باهاش حرف بزنم که رفع دلتنگیام بشه. 3 سال تموم به همین منوال گذشت تا اینکه منیر تو همون دانشگاهی که من درس میخوندم تو رشته پزشکی قبول شد. اون روزا بهترین روزای زندگیم بود. دختری که چند سالی میشد دوستش داشتم و عاشقش بودم حالا دیگه هر روز در کنارم بود. میتونستم حالا دیگه بدون هیچ دردسری در کنارش از وجودش لذت ببرم. از سعیدم کم و بیش با خبر بودم. یه روز تصمیم گرفتم بهش زنگ بزنم که هم حالش رو بپرسم هم موضوع رو بهش خبر بدم. وقتی زنگ زدم و احوال پرسی کردم کلی تفره رفتم تا بتونم دست و پا شکسته یه چیزایی رو براش تعریف کنم. وقتی که حرفامو زدم و تموم شد سعید زد زیر خنده و بهم گفت چی میگی داداش؟ فکر کردی خیلی زرنگی؟ من از همون چند سال پیش و از همون اول که به بهونه کتاب می اومدی خونمون همه چیز رو فهمیده بودم. بعدم بهم گفت از این موضوع خیلی خوشحال و راضیه. بعدم گفت کی بهتر از تو؟ بعدم خداحافظی کردیم و گوشی رو قطع کردم. از اون روز که جریان رو برای سعید گفتم یه جورای دیگه خیالم راحت شده بود. انگار دیگه عذاب وجدان نداشتم از اینکه به بهانه کتاب رفته بودم تو فضای شخصیشون و عاشق خواهرش شده بودم و حالا دیگه نمیدونستم چی کار کنم. حالا چند ساله بدون اینکه ازشون اجازه بگیرم هر روز با خواهرش وقت می‌گذروندم. خانواده خودم از همون روزای اول در جریان رابطه من و منیر بودن. چون من قصدم واقعا ازدواج بود. دلم نمیخواد چیزی رو از کسی مخفی کنم. اتفاقا پدر و مادرم با شناختی که از سعید و خانواده‌اش داشتن خیلی از منیر و خانواده‌اش خوششون میومد و موافق خواستم بودن. ولی خودم دلم نمیخواست درسم تموم نشده برم و پا پیش بذارم برای خواستگاری. روزی که بعد از 8 سال از دانشگاه فارغ التحصیل شدم یه راست رفتم خونه و به پدر و مادرم گفتم برای آخر همین هفته قول و قرار خواستگاری میذارم. بعدم اومدم و به منیر گفتم که آخر همین هفته با خانوادم میام خواستگاری. اونم از خدا خواسته گفت باشه با پدر و مادرم صحبت میکنم. اون وسط سعید رو هم واسطه کردم که با پدر و مادرش صحبت کنه. میخواستم شانس جواب مثبتم بالا بره. بالاخره آخر هفته شد و وقتی که گل و شیرینی به دست با خانوادم روبروی پدر و مادر منیر نشستم تازه فهمیدم چه راه سختی پیش رو دارم. چون پدر منیر تنها شرطش پول و سرمایه اولیه بود. مادرشم که کلاً مخالف ازدواج دخترش با من بود. تنها شانس موافقتم فقط خود منیر بود که میتونست با علاقه‌ای که بهم داشت خانواده‌اش رو راضی کنه. از چشمای مادرش تنفر میبارید. کاملا مشخص بود که از بالا به پایین به من و خانوادم نگاه میکرد. البته شاید هم حق داشت نگران آینده یه دونه دخترش باشه، ولی حق نداشت به من و پدر و مادرم بی‌حرمتی کنه. به خاطر روکم کنی از مادر منیرم شده همون شب تصمیم گرفتم هر طور شده شرط و شروط پدرش رو قبول کنم تا دیگه هیچ بهانه‌ای نداشته باشن. به پدرش قول دادم تمام تلاشم رو بکنم تا دخترش رو خوشبخت کنم. تو روزایی که داشتم از دل و جون برای سرمایه اولیه زندگیم تلاش میکردم منیر به گوشم میرسون که مادرش داره شب و روز تو گوش پدرش میخونه که این پسر به درد منیر نمیخوره. داره تمام تلاشش رو میکنه که پدرش رو منصرف کنه. واقعا دلیل این همه کینه و تنفر رو از خودم و خانوادم رو نمیفهمیدم. اما من دست از تلاش بر نمیداشتم. چون سالها بود که عاشق منیر شده بودم و نمیخواستم به این راحتی عشقم رو از دست بدم. توی درمانگاه دولتی به عنوان پزشک عمومی مشغول به کار شدم و از یه بانک خصوصی هم تقاضای وام کلون کردم. میخواستم یه خونه بخرم که دفعه بعد که جلوی پدر و مادر منیر نشستم
حرفی برا گفتن نداشته باشن. 1.5 سال تمام به هر دری زدم تا بالاخره تونستم یه خونه نقلی نوساز بخرم. اون زمان کار و بارم هم حسابی گرفته بود. تصمیم گرفتم دوباره برم خواستگاری. از قبلم با منیر حرفامو زده بودم و منیر با پدرش اتمام حجت کرده بود که اگه دست رد به سینم بزنن محاله با کس دیگه ای ازدواج کنه و اونم مثل سعید میره اون سر دنیا و تنهاشون میذاره. دلم گرم منیر بود. واسه همینم جرأت پیدا کرده بودم پرقدرت جلوی پدر و مادرش بشینم و بهشون بگم دیگه چه بهونه‌ای دارن که دخترشونو بهم ندن. اما انگار همون حرفای منیر کارساز بود، چون دیگه نه سنگی جلوی پام انداختن نه شرط و شروط خاصی برام تعیین کردن. ولی همچنان مادر منیر مخالفتش رو اعلام کرد. گفت به خاطر اصرار دخترشه که راضی به این وصلت شده، وگرنه هنوز اعتقاد داره که این ازدواج به صلاح و مصلحت دخترش نیست. راستش برا من اصلا حرفاش مهم نبود. تنها چیزی که اون موقع برام ارزش داشت فقط خود منیر بود که دیگه چیزی نمونده بود بعد از سالها چشم انتظاری به دستش بیارم. بالاخره بعد از کلی سختی من و منیر به هم رسیدیم. برا روز عروسیمون سعیدم برگشت ایران تا تو مراسممون حضور داشته باشه. دستی دختر موبور روسی رو گرفته بود و بعد از اینکه به همه معرفیش کرد اعلام کرد که مدتی ازدواج کرده. اون شب من هم برا خودم خیلی خوشحال بودم و تو پوست خودم نمی گنجیدم، هم برا سعید، چون حس می کردم هر دومون به اون چیزی که سالها آرزوشو داشتیم رسیده بودیم. من و منیر بالاخره مال هم شدیم. انگار دیگه از اون روز به بعد هیچ آرزویی نداشتم. دست زنمو گرفتم و بردمش تو اون خونه نقلی که با کلی زحمت خریده بودم و زندگیمونو شروع کردیم. اون روزا منیر هنوز دانشجوی پزشکی بود. منم یه مطب جمع و جور وسط شهر زده بودم و به عنوان یه پزشک عمومی کار میکردم. همه جور زندگیمون داشت عالی پیش میرفت. هرچی بیشتر میگذشت بیشتر به انتخابم مطمئن میشدم و حس میکردم تمام اون سختی‌ها که تمام اون سالها کشیدم و ارزششو داشته، چون منیر یه زن همه چیز تموم بود. 3 سال بعد از زندگی مشترکمون منیرم درسش تموم شد. برعکس من که خیلی زود مشغول کار شدم، منیر تصمیم گرفت درسش رو ادامه بده تا تخصصش رو بگیره. من همه جوره حمایتش میکردم، چون عاشقش بودم و نمیخواستم جلوی پیشرفتش رو بگیرم. برا همین بهش گفتم بهترین تصمیمش رو گرفته. منم تا جایی که بتونم کمکش میکنم تا تو این راه موفق بشه. دیگه روزا میگذشت و من سر کار میرفتم و منیر تمام وقت تو خونه درس میخوند برای قبولی. با اینکه کاملا از کار خونه و منی که شوهرش بودم غافل شده بود، اما من هیچ وقت شکایتی نداشتم، چون اعتقاد داشتم منیر دختر خوب و خوشقلبیه و به هر چی که دلش میخواد لیاقتشو داره که برسه. 1 سال بعد منیر برای تخصص رتبه آورد. دوباره وارد دانشگاه شد، اما این بار باید میرفت به یه شهر دیگه و دانشگاه دیگه. راستش وقتی موضوع رو فهمیدم حس کردم چند نفر دست انداختن دور گردنم و دارن خفم میکنن، چون نمیتونستم حرفی بزنم و دل منیر رو بشکنم، نه دلم راضی میشد که زنم تک و تنها بره یه شهر دیگه و چند سال اونجا درس بخونه. ولی خب وقتی تلاشا و ذوقاشو میدیدم پشیمون میشدم که مخالفت کنم. پیش خودم گفتم این چند سال مثل برق و باد میگذره. درسته خیلی سخته، ولی در عوض زنم با تخصص رشته‌ای که همیشه دوستش داشته برمیگرده. از طرفی منیر میتونست زود به زود بیاد و به هم سر بزنه. خودم هم میتونستم هر موقع دلم میخواد برم و بهش سر بزنم. یه روز باهاش رفتم به اون شهری که قرار بود چند سال تنها بره و زندگی کنه.
تو دانشگاه ثبت نامش کردم. بعد گفت دلم نمیخواد خوابگاه برم. باز رفتم توی یه آپارتمان مطمئن و یه واحد براش اجاره کردم. کمی وسایلم براش خریدم که بتونه بهتر و راحت‌تر زندگی کنه. نگم از روزی که منیر داشت منو خونه رو ترک میکرد و ازم دور میشد. ساعتها اشک ریختم و به در و دیوار سرد خونه چشم دوختم. اگر بخوام باهاتون ساقط باشم حسابی از کرده خودم پشیمون شده بودم. ولی دیگه کاری از کار گذشته بود و کاری از دستم بر نمی اومد. با گذشت زمان به مرور با شرایط کنار اومدم. دیگه بیشتر سر کار میموندم و کمتر خونه می اومدم. یه وقتایی هم میرفتم خونه پدرم و با اونا وقت میگذروندم. از طرفی منیر اکثر هفته ها چهارشنبه ها می اومد خونه و تا جمعه بعد از ظهر پیشم میموند. انگار دیگه داشتم عادت میکردم که مدل زندگیم اینجوریه و باید باهاش کنار بیام. تا اینکه یه روز اون اتفاق لعنتی بیخبر و ناباورانه از غیب از راه رسید. همون یه ذره دلخوشی که داشتم رو ازم گرفت. انگار سرنوشت چشم همون دلخوشی ساده پیش پا افتادمم نداشت. میخواست جوری به زمینم بزنه که نتونم دیگه کمر راست کنم. اون روز مثل همیشه سر کار بودم که پدر زنم به هم زنگ زد که همراه مادر زنم میخوان یه مدت برن پیش سعید. ازم خواست آخر هفته همراه منیر برم خونهشون که هم خداحافظی کرده باشیم هم کلید خونه رو به هم بده که تو اون مدت هم به خونهشون سر بزنم هم اگر مشکلی پیش اومد کلید دستم باشه. منم قبول کردم. آخر هفته که شد و منیر برگشت خونه با هم رفتیم خونه پدر و مادرش. آخر شب که میخواستیم برگردیم پدر زنم یه دسته کلید داد دستم و گفت چند تا کلید از قفل در ورودی به دست کلیده. کلید در اتاقم بهش هست. بعدم خداحافظی کردیم و برگشتیم خونه. منیر طبق عادت تا جمعه بعد از ظهر پیشم موند و بعد برگشت. در طول هفته گهگاهی پیش می اومد که جلوی راهم می رفتم خونه پدر زنم و چند دقیقه ای سر می زدم و به گلدونه آب می دادم. بعدم برمیگشتم خونه. اما یه روز اتفاقی رفتم اونجا که اتفاقی که نباید می افتاد. همه چیز زیر و رو شد. یه روز سه‌شنبه طرفای ظهر بود و فرداش قرار بود منیر برگرده خونه. داشتم از سر کار برمیگشتم که وسط راه تصمیم گرفتم یه سر برم خونه پدر زن و مادر زنم و به خونه سر بزنم. چند روزی میشد که نرفته بودم. کل اون مدت که خونه رو به هم سپرده بودن دست کلیدا داخل جیبم بود. راه افتادم رفتم سمت خونه پدر منیر. پشت در واحدشون که رسیدم با کمال تعجب سر و صداهایی از داخل واحد به گوشم خورد. مثل صدای موزیک همراه با خنده های یه زن. با تعجب یه نگاه به دست کلید تو دستام انداختم. همون لحظه متوجه شدم یکی از کلیدای خونه که به دست کلید آویزون بود نیست. پدر زنم 5 تا کلید به دست کلید آویزون کرده بود. ولی اون روز که دست کلیدا دستم بود به هم گفت دیگه کلیدا رو جابجا نکردم. بعدم تاکید کرد 5 تا کلید شبیه هم هستن. برای در ورودی ساختمونن. ولی امروز اون 5 تا کلید 4 تاش به دست کلیدا بودن. این نشون میداد که یه نفر اون یک کلید زاپاس رو از دست کلید جدا کرده. اما این یه نفر کی میتونست باشه؟ اول فکر کردم شاید دست کلید رو میز اتاق کارم بوده و کسی اونو جدا کرده. ولی فکرم یه جورایی کاملا احمقانه بود. حال و هوای عجیبی داشتم. دست و پاهام میلرزید و برای پیچوندن اون کلید تو قفل در قدرت کافی نداشتم. راستش نمیدونم چرا، ولی حس میکردم زمانی که در رو باز کنم پشت اون در لعنتی هیچ چیز خوشایندی چشم انتظارم نیست. بالاخره همه قدرتم رو به دستام انتقال دادم و کلید رو تو قفل در پیچوندم. در رو باز کردم. در باز شد. من اون لحظه
کسی رو با چشمام دیدم که غیر قابل تحمل ترین نکته ای بود که زندگی تلخم رو به نمایش گذاشت. امروز که سرگذشتم و برای دوستان تعریف میکنم 5-6 سالی از اون روز و از اون ماجرای تلخ گذشته. یه روز سرد پاییزی که من تازه از مطبم زده بودم بیرون. بعد رفتم تو پارک روبروی مطب نشستم. دارم با برگای زرد و خشک و بیروح پارک ضربه بازی میکنم. خوب که نگاه میکنم رنگ زرد و جسم بیروح و جون اون برگا خیلی شبیه حال و روز امروزمه. همونطور بیانگیزه به آدمای دور و برم نگاه میکردم. اون طرف خیابون یه دختر بچه مدام دست مادرشو میکشید و گریه میکرد. انگار یک چیزی میخواست که مادرش بی توجه به دخترش کار خودشو انجام میداد. شاید اگر من جای مادرش بودم دل دختر بچه رو نمیشکستم. مگه این دنیا چه ارزشی داره که بخوایم دل همدیگر رو بشکنیم یا اشک همدیگر رو در بیاریم؟ همینطور که تو افکار خودم بودم یه لحظه اون دختر بچه نگاهش به سمتم برگشت. منم از ته دلم یه لبخند بهش زدم و براش شکلک در آوردم. اونم با پشت دستش اشکاشو پاک کرد و خندید. دیگه گریه نکرد و میخندید. همون لحظه فکر کردم ما آدما همینقدر ساده میتونیم حال همو خوب کنیم یا گم بزنیم به حس و حال کسی که جز ما هیچ کسی رو نداره. مثلا بلایی که سر من اومد. اون روز پشت اون در سرنوشت من برای همیشه عوض شد. سرنوشتی که تو حال خرابم خیلی مقصر بود چون خودم انتخابش کرده بودم. اون روز وقتی که کلید رو توی زبونه در چرخوندم و در باز شد تلخترین و زجرآورترین لحظه عمرم رو تجربه کردم. لحظه‌ای که هیچ آرزویی جز مرگ نداشتم. منیر، زنم، کسی که عاشقانه میپرستیدمش و تا اون روز هر کاری کرده بودم تا به آرزوهاش برسه، با مردی غریبه در حال خیانت به من بود. من منیر رو در حالی دیدم که برای هر مردی غیر قابل تحمله. منیر که حتی فکرشم نمی‌کرد اون لحظه سر و کلم خونه پدرش پیدا بشه و به خیال خودش یه جای امن و مطمئن برای گنگکاریاش پیدا کرده بود، با دیدن من خشکی زد. بعدم شروع به التماس کرد. ازم خواست بهش یه فرصت بدم تا برام توضیح بده. ولی من دیگه گوشم به هیچ حرفی بدهکار نبود و حالا میفهمیدم کی اون کلید رو از دست کلید جدا کرده بود. معلوم نبود کی منیر این کلید رو جدا کرده بود و از کی داشت به هم خیانت میکرد. من مثل کبک سرم رو کرده بودم زیر برف و نمیخواستم ببینم دور و برم داره چی میگذره. دلم به حال خودم و سادگیم میسوخت، به حال تمام حماقت‌هایی که تا به اون روز کرده بودم و به حال اون همه خوبی و محبتی که در حق منیر کرده بودم و دست آخر اینطور جوابمو گرفته بودم. آخه چرا؟ مگه من چی براشم گذاشته بودم؟ من حتی اون لحظه نتونستم تو چشاش نگاه کنم و بگم چرا با هم همچین کاری کرده. حتی کاری با اون مرد غریبم نداشتم، چون میدونستم که اون مقصر نیست. مقصر اصلی زن خودم بود. اون مرد میتونست سراغ هر زن دیگه ای بره، البته اگه زن من بهش چراغ سبز نشون نمیداد. منیر یه زن متأهل بود و از همه مهمترین بود که تو زندگی با من هیچ کمبودی نداشت که بخواد دست به چنین کاری بزنه. همین بود که تا به امروز مثل خوره به جونم افتاده و راحتم نمیذاره. من و منیر از هم جدا شدیم. بماند که از بعد از جداییمون منیر چقدر بارها به دست و پام افتاده بود که از سر گناهش بگذرم. ولی اخلاقی که من داشتم این بود که هر اشتباهی تو زندگیم میکردم عادت داشتم یه اشتباه رو دوبار تکرار نکنم. یه جورایی دلم نمیخواست ای سوراخ دوبار گزیده بشم. متنفر بودم از اینکه زندگیمو با شک و تردید ادامه بدم. منیر باید میفهمید هر خطایی یه تاوانی داره. بعد از طلاق
ذره‌ای عذاب وجدان ندارم، چون تو مدتی که با منیر زندگی کرده بودم اونقدر بهش محبت کرده بودم که حالا شرمنده خودم و وجدان خودم نباشم. اونی که باید شب و روز از عذاب وجدان راه نفسش بریده بشه منیر بود، نه من. حالا که 5 سالی از اون ماجرای لعنتی میگذره، تنها خبری که ازش دارم اینه که تخصصش رو تو رشته زنان و زایمان گرفته و برای خودش کسی شده. حالام زیر آسمون همیشه باد به قبقب میندازه و به خاطر اسمی که تو شهر در آورده همه قبولش دارن. شاید تا امروز به خاطر تخصصی که داره تونسته درد خیلیا رو دوا کنه، دل خیلیا رو شاد میکرد. اما اینجا یه نفر تا ابد به خاطر نامردی که در حقش کرده دلش گرفته و محاله به هیچ وجه از سر گناهش بگذره. کسی که دیگه باور نداره دنیا جای خوبی برای نفس کشیدن باشه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت تلخ دوست عزیزمون. اگر شما عزیزان به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین، با لایک کردن و گذاشتن کامنت ازمون حمایت کنید و به همون دلگرمی بدین. اگر به تجربه های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین، از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. اگر هم دوست دارین زندگی و تجربه با ارزش خودتون رو با دیگر دوستان به اشتراک بگذارین، از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. شما عزیزان رو به خداوند می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.